خب هرچی به من گفتی به اونم میگفتی دیگه. مامان بزرگ، من میخوام بهش بگم، ولی اگه اون منو کتک زد چی؟ پس از یقش بگیر. دختر، اون کیه که بدون شنیدن حرفایی تو بخواد مجازاتت کنه ها؟ آفرین عمه، آفرین. به ما یه عمر گفتین اگه با صدای بلند با خدای مجازیتون حرف بزنین گناه کبیره است، و به این دارین یاد میدین که از یقه شوهرش بگیره؟ خدای مجازی اگه تلاش کنه جای خدای حقیقی قضاوت کنه، پس باید اون خدا رو منکر شد. شهناز، شما فراموش کردین خدا مجازی باشه یا حقیقی شریک داشتن رو تحمل نمیکنه؟ ببین شهناز، این که در مورد خدا چه نظری داری و چی میخوای بگی اصلاً برای من مهم نیست. فقط بدون برای آدمای مثل تو فرعون میشه اون ظلمیا که تو در حق این دختر کردی. و شهناز فراموش نکن، اینو بدون تاوانشو پس میدی. این نفرینم به توه. توی این دنیا شهناز سرفکنده میشی و روز قیامت خدا ازت رو برمیگردونه انشالله. برو از اینجا، برو از اتاقم، برو. حتی دلم نمیخواد قیافه نحس تو ببینم. برو. منم علاقه‌ای ندارم اینجا وایستم. این نفسای آخرتونه که بازم مانع کار ما شده. حالا یه روز میرسه بار و بندیلشو میبنده و میره. دیگه شما نمیتونین توی کارای من و پسرم دخالت کنین عمه. برو دخترم، برو حمزه رو صدا بزن بیاد اینجا، من باهاش حرف میزنم. برو. نه مامان بزرگ، من نمیتونم. حاله جان، برو اونو صداش بزن دیگه. برو مامان بزرگ. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.